نه به خاطر شهوت، نه به خاطر هوای نفس ازدواج میکرد، نه به خاطر اینکه اولاددار بشه ازدواج میکرد، چون اصلا این زنها هیچ کدومش صاحب اولاد نشد. و پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم سنش هم بلند بود. وقتی که مدینه رسیدن سن حضرت 53 سال بود و در اون زمانی که جوان بود فقط یک زن داشت. در اون زمانی که پیر بود خب بله این زنها رو گرفت. به خاطر چی؟ به خاطر این بود برادر عزیز من که نظام عربی، نظام جاهلی، نظام قبایل بود. همون کاری را که امروز در عالم دولت ها انجام میده، حکومت ها انجام میده. همین کارهایی که اختیارات دست حکومت ها در اون زمان دست سران قبایل بود و دست قبایل بود. نظام قبایل و اشایر بود. به خاطر این زن میگرفت رسول خدا صلی الله علیه و سلم از این قبایل که اینها دشمنیشان کم بشه با مسلمان ها. مسلمان ها عددشان خیلی کم بودن و مسلمان ها همیشه در حال محاصره بودن و این قبایل بیرحم و آدم کش بودن. وقتی که از اینا دختر میگرفت با اینا ازدواج میکرد، این دوستی بود و این علامت برگ سبز بود و به مثابه این بود که ما و شما حلیف هم هستیم.